بعد از عمری مجاهدت، حسینی و دائمی و خستگی ناپذیر، روح بلند و ملکوتی کوه نستوه ولایت، پدر مهربان امت، رهبر و امام مسلمین، حضرت آیت الله العظمی سید علی حسینی خامنه‌ای، در راه سربلندی حرم جمهوری اسلامی ایران شهد گوارای شهادت را نوشیدند و به ملکوت اعلی پیوستند. सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई अमरीका और इसराइली हमले में शहीद हो गए। ईरान के सरकारी मीडिया ने आयतुल्लाह खामनाई की शहादत। अमरीका और इसराइल के हमले में ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई की शहादत की तस्दीक। सरकारी मीडिया पर ऐलान में बताया गया कि रहबर इनकलाब इस्लामी को उनके दफ्तर में शहीद किया गया। हमला हफ्ते के सुबह किया गया जब वो अपने तफवीज़ करदा फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे। ईरान سرین کسمون از دست دادیم، بزرگمون از دست دادیم، آقامون از دست دادیم، به خاطر اینجا جمع شدیم. نمیدونم چی بگم واقعا. والا الان که دیدید خودتون همه دوست دارن که این پاسخ واقعا محکم و تا آخرین لحظه باشه که این اسرائیل غاصب از روی زمین برچیده بشه. همونجور که خود آقا گفته بود باید این اسرائیل از زمین برداشته بشه. دیشب گفتیم تا صبح گفتیم خدا کنه دروغ باشه که نبود. متاسفانه حقیقت بود. بنده تر از قبل فقط جواب بگیره، فقط تقاص خون رهبرمون رو بگیره. تا آخر برامون رهبره، مقتداست. خبر شوکه کننده ای بود، خبریه که واقعا آدم اصلا سرشار از خشم، سرشار از نفرت نسبت به اسرائیل، آمریکا. باید انتقام خون آقا رو بگیریم. هیچ کاری، هیچ چیزی نیستش که بتونه جواب همچین داغی باشه. شاید باید کل اسرائیل با خاک یکسان بشه. شاید باید نتانیاهو حتما کشته بشه. شاید یه خورده داغ دلمون سرد بشه، ولی باز همینه که گفتم اصلا جوابش نیست. ما میدریم اینا رو، پاسخ بده. ما اینا رو میدریم. اینا به کسی جسارت کرد، به کسی شهادت افتخار ماست، حق آقاست، حق مسلم آقا بود شهادت، ولی جسارت کرده.